در این ویدیو چیزایی را برات میگم به خاطر تریدر شدن تو را کمک میکنه و 100% به اونا تو نیاز داری به خاطر تحلیل تکنیکال. پس با ما باشید تا آخر ویدیو. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشین. شما شاید خطا رو ببینید، ببینید که خطا چگونه کشیده شده، چگونه میتونیم بیایم این چارتا را متوجه شویم. قیمت بالا میره، پایین میره، تایم های مختلف ببینیم، صرافی های مختلف ببینیم، ارزهای مختلف ببینیم، چگونه بیایم اینجا را خط بکشم، چگونه بیایم یک چیز نوشته اینجا بکنم، چگونه بیایم نمیفهم اینجا یک علامه که بکشم، چگونه این بزرگ خرد بسازم، چگونه بیایم مثلا یک مستطیل بکشم. یا تمام سوالات همیشه وقت شد در استوریای من دیده باشین، در ویدیو دیده باشین که من از تریدینگ ویو استفاده میکنم و شما نمیفهمید چگونه استفاده میکنین. جایی هست که شما باید تحلیل تکنیکال اینجا انجام بدین و داخل صرافیتون معامله بکنین. تمام اسطای روی دنیا که در بازارهای مالی هست اینجا شما پیدا میتونین. امروز میرم چیزایی را برای شما میگم که شما دقیقاً نیاز دارین، از اون زیادترش نیاز ندارین. فانکشن های از این مکمل بسیار زیاد است، ولی برای خودت که هم رایگان استفاده بکنی و هم چیزایی را بگم که دقیقاً به خاطر تریدینگ تو نیاز داری. چیزای اضافیش براتون نمیگم. خب اولتر از همه خود از این رایگان است. داخل گوگل شوین، نوشته بکنین تریدینگ ویو، میای لینک شده پایین میمونم، میتونین که ساده برین داخل گوگل نوشته نکنین. شما که داخل شدین گیت استارت میزنین، گیت استارت که بزنین ساین اپ میکنین. رایگان صفر، هیچ پولی از شما نمیگیره. شما اگه بخواید پول دار بگین اسنشالش خوبتر است، ولی ما پیشنهاد نمیکنیم که بار اول اگر شما جدید هستین اینو بخرین. داخل صرافی ها میتونین چارتاش ببینین و اینجا همچنان برای ساین اپ شما میزنین. ساین اپ اینجا با ایمیل تون میتونین، با اپل آی تون، با آی ان تون میتونین، با یاهو میتونین، با توییتر تون و با فیسبوک تون میتونین که ساین اپ بکنین. خب ساین اپ یا ازیره که شما خودتون دستی خلاص خود کردین و وارد چی میشین؟ تریدینگ ویو میشین. یا هم میتونین که اپلیکیشنش دانلود بکنین، اپلیکیشنش با تلفن و تبلت ها و کامپیوترهای خود. اینجا وقتی آخر اسکرول داون کنین پایین بین نوشته است که به خاطر اپل است، دسکتاپ است و برای گوگل امو با تلفن های اندروید است و تلفن های اپل است و برای دسکتاپ است. دسکتاپ اپ که وقتی بزنین شما برای ویندوز است، برای مک او اس است و برای لینوکس است که با هر کدام از اپلیکیشن داره که من خودم از اپلیکیشنش استفاده میکنم و خیلی هم راحت است. اولتر از همه من برای شما یک دونه پروفایل جدید جور کنم که اصلا هیچ چیز داخلش نباشه. وقتی شما داخل شدین مثلا نوشته میکنم سانور احمد، مثلا I have read میزنم، کانکتش میکنم. بعد از که شما اینجا آمدین بخش مارکت هست که شما میتونین کریپتو و همه مارکت های دیگه رو ببینید. مثلا من کریپتو رو انتخاب میکنم، داخل کریپتو اوورویو است و بیت کوین است. من بیت کوین انتخاب میکنم، داخل بیت کوین میشه. شما میتونید در بخش پروداکت ها بسیار چیزای دیگه رو ببینید که نیاز ندارین. در بخش کامیونیتی هست نیاز ندارین، مارکت هست، نیوز، بروکر هست و اینجا بخش دانلود بازم دانلود کرده میتونین و بخش نیوزیایش هم چیزایی هست که شما گفتم نیاز ندارین به این چیزا. دیدی راست مکمل چارتایی هست که شما میتونین چارتا رو برین دربارش ترید بکنین. بخش کریپتوز، بخش فارکس است، بخش استاک امریکا، مثلا بیت کوین، بی تی سی، یو اس دی تی رو میگیرین که در بخش نیوز، در بخش نیوز هم میتونین حدود ایدیا است و تکنیکال است و مارکتش هست که در کجا میتونین خرید فروش، بای بیت است، بایننس است، میکسی است. لینک های صرافی بایننس، کی سی ایکس و بینگ ایکس در پایین هست، میتونین شما برین ثبت نام بکنین. اینجا اوورویو است، اوورویو مکمل 4 تا برای شما نشون میده که اوورویو مکمل مثلا آل تایمش 1.31,000% بالا رفته، در 5 سال 428% بالا، در 1 سال 100% و در مثلا 6 ماه 20%، در 1 ماه 4%، در 1 هفته گذشته 0.83% نقص بوده و در 1 روز گذشته هم 0.1% نقص بوده. اینجا اصلا فول چارت شما وقتی بزنین داخل مکمل چارت داخل میشین. پس من میام اینجا مکمل اینا را از اینجا پاک میکنم. من فقط کریپتوی ما کار دارم و چیزای کریپتو رو نوشته میکنم. وقتی این رو پاک کنین میایم شما عدد میزنین، علامه را نوشته میکنین، مثلا علامه سمبل بیت کوین BTC USDT. ببینین BTC USDT یا بیت کوین در مقابل USDT بایننس انتخاب میکنم. حالا شما میخواین سولونا سول نوشته میکنین USDT. ببینین از بایننس هم قبول میکنین ایتریوم USDT یا RPR دیگه میتونین مثلا BTC USD سی مثلا داخل بایننس انتخاب بکنین. فرقشون چی است؟ فقط با USDC معامله میشه، یکیش هم با USDT معامله میشه. مثلا بیت کوین رو گرفتیم سلکت میکنیم، سولونا چارتشی است، ایتریوم است و سولونا بیت کوین USDC و بیت کوین با USDT است. اینجا اگر بزنیم واچ لیست رو مکمل خاموش میکنه که چیزای اضافی است که شما خودتون با تمرین میتونید این رو بزنیم فول مکمل چارت ما رو میسازه که میتونیم هر چیز دیگه انتخاب بکنیم. اسکیپ میزنیم، از این دوباره پس میبریم. این قسمت دو دونه ارز که دیگه خود چه قسم براتون بگم کمپیر میکنه یا نه بالا پایینی هر دو ارز برای شما نشان میده. در این بالا
انواع کندل هاست که شما میتونید رنگ کندل، چهره کندل و تمام چیزاش تغییر بدید. ما کوشش میکنم همیشه وقت از کندل استفاده بکنم، از اون کلاسیک استفاده بکنم. اندیکاتورات شما کدام اندیکاتور مثلا MACD را مثلا شما میخواین بندازین، مووینگ اوریج است، انتخاب میکنین، میاد پایین برای شما میاد که کندل ها مثلا اینجا اگر سبز شد شما میخرین، سرخ شد شما میفروشین، سبز شد شما میخرین، سرخ چیزایی هست که من اصلا براتون ترجیح نمیدم که استفاده بکنین. ولی اینجا میتونین اندیکاتورها را بندازین. اینجا الارم میتونین بسازین، مثلا میگین که قیمت بیت کوین زمانی که حالا مثلا اینجا چپ کلیک میکنیم الارم ست میکنیم که قیمت 55300 شد، برای ما یک الارم بده. هر زمان قیمت اینجا آمد برای شما ایمیل میاد که در داخل اپلیکیشن برای شما الارم میزنه. یا اینکه مثلا میایم شما در بخش ریپلای هست، شما قطع میکنین یک ویدیو را میخواین پس دوباره ایرا ویدیو در اینستاگرام یا بگیرین، ایرا پلی میکنین، مثلا ببینید قیمت مثلا می پایین پس بالا میره. بعضی تریدرها به خاطر درسی از استفاده میکنن، خیلی هم مفید واقع میشه، پس دوباره ایرا مکمل میکنه نمیشه. اینجا میم شما اگر بخواین که یک روند یا یک ترند لاین شما پیدا بکنین، که من میشه وقت تریدینگ لاین میگم، میشه اشتباه میشه وقت، ولی منظور شما بفهمید. ترند لاین اینجا خط میکشین، از این خط میکشین این خط، و به خاطر از اینکه براتون ساده شوه بین اینجا علامه استاره را بزنین که برای شما فیورایت یا مو دلخواه شما شوه. شما میتونید از هورایزونتال و از اینا استفاده بکنید. مثلا من زیادتر از ایش استفاده میکنم که یک خط مکمل برای ما میکشه. اینا میم برای فیورایت میزنم که همیشه وقت پیش دستم باشه. میم در اینجا پایین فیبوناچی یا به درد من نمیخوره. در اینجا میم لانگ و شورت فیورایت میکنم. براتون میم که چگونه استفاده میتونید. اینجا برش یاست، من ایره میم برای خود فیورایت میکنم، اینجا ایره برای خود فیورایت میکنم و دیگهش به من فعلا به درد نمیخوره. نوشته ها مثلا میرم پرایس لیبل برای خود جور میکنم و اینجا ایموجی ویاست که نیاز بهش ندارم و این که هست میجر است یا مون متر که میگیره مثلا چقدر یک ارز از اینجا تا اینجا مثلا رشد کرده، چند درصد مثلا قیمت 29 درصد بالا رفته، از این پس تا این چند درصد رفته، 27 درصد نقص کرده. وقتی شما کلیک بکنین از منطقه‌ای که رو به بالا انتخاب بکنین رشد نشان میده، مثلا کلیک بالا میبرین رشد نشان میده 24 درصد. با این میین دوباره میخواین نزول ببینید چند درصد نزول کرده از کندل قبلی، کلیک میکنین رو به پایین میرین برای شما نزول نشان میده. این طرفندای است که برای شما انجام میده و این مکمل پاک میکنه. مثلا میخوایم کل چیزا ریموو دراوینگ همه چیز پاک شوه برای شما پاک میکنه. و اینی 4 یا 5 دونه چیزی که شما میشه وقت برش نیاز دارین اما برای شما کشیدم اینجا. یکی که ترند لاین ها را میکشین و برخورد به این مثلا قیمت میتونه واکنش نشان بده که قیمت پایین بره. همرنگ ازی میتونید یک بار دیگه کلیک بکنین. یا ایرم که مثلا شما یک نزولی اینجا کشیدین، درست است، میتونید کنترل سی کنترل وی بکنین، یک یا دیگه برای شما جور میکنه. میتونید که از کیبورد هم استفاده بکنین. مثلا من از این پث استفاده میکنین، مثلا قیمت پایین رفته بالا مثلا به خاطر آموزشی خیلی مفید میباشه که مردم آموزش اگر میتین بعدش دوباره مثلا اینجا برش ترسیم میکنین قیمت میتونه که این قسم رفتار بکنن در آینده. این پیش خود شما میکشین همیشه وقت دو کلیک کردین بسته میشه. بعد دوباره کلش پاک کردم و اینجا مثلا پوزیشن حالا مثلا نظر به استراتژی شما اینجا باید شما شورت میگرفتین، کنترل سی کنترل وی کردم ایرم. پس دوباره پایین میارم. اینجا میخواستین شورت بگین، حالا میخواین بفهمین که ریوارد و یعنی نقص و فایده شما چقدر. شورت پوزیشن به خاطر که شورت است اینجا نقطه ورود ما بوده. استاپ لاس مثلا من اینجا میگذارم و قیمت تا کجا تا کف کانال ما باید قیمت پایین برم. یعنی اینی پوزیشن شورت شد و این پوزیشن لانگ است که اینجا مثلا ما ورود زدیم، استاپ لاس پشت سر اینجا بوده و تک پروفیت مثلا سقف کانال بوده که ما خواستیم یک پوزیشن اینجا باز کردیم. درست است لانگ و شورت نشان میده. اینجا مکمل برای ما شما نشان میده که کدام ارزها را ما اینجا میخوایم نگاه بکنیم. مثلا از اپل هم میخوایم که ارزش استاکش هم میخوایم اینجا داشته باشیم. وقتی شما نوشته کنین اپل، نوشته کنین AAPL نزدق کلیک میکنین، اینجا اپل آمد، استاک امریکا هست. یا مثلا یورو با دلار را میگین، یورو مثلا USD را میگیرین اینجا اد میکنین. میای یورو USD کسایی که فارکس کار میکنن، کریپتو مثلا گفتم ما هر ارز را که بخواین میتونین که اینجا اد بکنین. حالا مثلا ارز BNB را میخواین شما اد بکنین، BNB USDT بایننس میاد، کلیک اگه بکنین اد نمیشه، فقط
یا ادمش میکنین. اینجا میتونین که ببینین فیوریتش بکنین، رنگ سرخ بگذارین. اینجا مثلا این ارزایی هست که همیشه وقت بالاش تریت میکنین، میتونین که رنگا بکنین تا گم نشه. این بالا رو بزنین رنگا مکمل در یک بغل میاد. سمبول اگه بزنین نظر به ناما انتخاب میشه. این اگر کلیک بکنین نظر به تغییرات قیمتی یا این هم اگر کلیک بکنین نظر به نقص و فایده تمام ارزایی که در واچ لیست دارین برای شما نشان میده که اینجا با نام واچ لیست یاد میشه. و این همین کارهایی هست که شما نیاز دارین. اینجا میتونین که مثلا قیمت بتین. حالا فرض کنین قیمت از اینجا میتونست مثلا که رشد بکنه بعد از این پول بک میتونین که مثلا قیمت بتین که قیمت اینی برای خرید است. وقتی که شما کلیک بکنین برین این قیمت اتوماتیک خود از قیمت برای شما میزنه، قیمت نشان میده. و از این مثلا شما میتونید مناطق تقاضایی را یک کلیک بکنین پیدا بکنین. مثلا اینجا یکیش بود. دو مثلا منطقه عرضه اینجاست، کلیک میکنین اتوماتیک برای شما خطا را خودش ترسیم میکنه. خیلی هم ساده است. و اینجا خواستین کل زیر مکمل پاک کنین، من ریموو دراوینگ تمام از این پاک شد. من داخل بیت کوین میبینین که اینجا رسم میکنین. هر چیز دیگه که دلتون شد میتونین انجام بدین. کلستر هم میتونین که شما از این ماوس بیارین یا نقطه یک بیارین یا این که مثلا ماجیک باشه، مثلا نمیفهمم این قسم چیزا باشه و چیزایی هست که شما میتونید خودتون برین ببینید. وقتی ویدیو رو نمیخوایم زیاد بکنم این بخشای دیگه است. این بخشای دیگه که برای شما برش نیاز فعلا ندارین تا اینکه اساسا تجربه پیدا بکنید. حتما به خاطر ویدیوهای بعدی کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین، لایک بکنین ویدیو ما رو و یک کامنت بنویسین درباره هر چیزی که شما میخواین ویدیوهای بعدی رو میخوایم بسازیم. در کامنت برای ما بنویسین در کجا مشکل دارین، در مورد چی ما برای شما باید ویدیو بسازیم. و خیلی خوشحال شدم که اگه ویدیوهای ما رو بالاتر از 1000 لایک برسونین. تشکر از همه شما. و این ویدیو رو با دوستانتون روان کنین، با کسایی که میخوان تریدینگ شروع کنن و نمیفهمن چگونه تحلیل بکنن. بسیار براشون مفید واقع خواهد شد. الله حافظ، نگهدار همه شما.